عزیز، سارا هستم. شما را خوش آمدید میگم به این ویدیو و از شما بسیار تشکری میکنم که این ویدیو را برای دیدن انتخاب کردین. امیدوار هستم هر جایی که هستین جور و خوش و خوب و سر حال باشین. موضوع ویدیوی امروز ما در مورد آموزش آهنگ بسیار زیبایی است که همیشه در عروسی هایی خوانده میشه. آهسته برو ماهیمان آهسته برو. دوستای عزیز، همونطوری که همیشه ما بر شما اعلان کردیم، ما یک شاگرد هستم و بر سوی شاگرد بودن خود میخوایم که آموزش آهنگ آهسته برو را که در راگ میشر پیلو ای آماده شده خدمت شما ایره تهیه بکنم. میشر پیلو چی بود دوستای عزیز؟ وقتی که یک آهنگ دو آهنگ نوتای بیرون از نوتای اصلی راگ پیلو استفاده شده باشه، این به نام میشر پیلو یاد میشه. کمی آهنگ در میشر پیلو جوش دوستای عزیز. ما ایره میخوایم که از سی بخوانیم. خب اگر ما ایره از سی بخوانیم، اسکیل راگ پیلو اسکیل شینی رقم است. گاونی کامل است در راگ پیلو دوستای عزیز. البته در نوتهای اصلی راگ پیلو گاونی نوتهای کامل داره. من اسکیلش یک بار میخوانم. سایریکا ما پا دانی سانی دا پا مگاری این نوتای خالص راگ پیلو است که همونطوری که در خود معرفی راگ پیلو شما دیدیم که در راگ پیلو تمام نوت‌های یک اسکیل از این اینجا تا اینجا میتونه که استفاده شود دوستای عزیز. شروع میکنیم آهنگ از ملودیش. دوستای عزیز، ملودی از کامل دا شروع میشه. از اینجا دا پاپا دا پاپا دا پاپا دا پاپا گاریسا ریسا نیسا گاریسا ریسا نیسا. اینجا پس دوستای عزیز از لاور اکتیو پر استفاده میشه. پانیسا گاریسا ریسا نیسا دا پاپا دا پاپا دا پاپا دا پاپا گاریسا ریسا نیسا پانیسا گاریسا ریسا نیسا پاماگا. و دوستای عزیز، اینجا آهنگ بسیار زیبا سر شدید استارت میشه، ملودی اینطور و آهنگ از این میجه از سی میجر کورد آهنگ شروع میشه. فرزند عزیز من که داماد شدی است تا برو ماهیمان آهسته برو. صد شکر خدا جوان شدی شاه شدی است تا برو ماهیمان آهسته برو. با تازه رو سه همچو شمشاد
قدش آستا برو ماه ما آستا برو ای سرو پدر قرین شمشاد شدی آستا برو ماه ما آستا برو. خب امرا یک انگشت آهنگ گفتیم از اینجا شروع میشه از سی میجر کورد. فرزند عزیز من که داماد شدی آستا برو ماه من آستا برو. صد شکر خدا جوان شدی شاه شدی آستا برو ماه من آستا برو. با تازه عروس همچو شمشاد قدش آستا برو ماه من آستا برو. ای سرو پدر قرین شمشاد شدی آستا برو ماه من آستا برو. دوستان قسمتی که میگه صد شکر خدا جوان شدی شاه شدی، من فکر میکنم که شاه میگه، شاد نمیگه. چرا بعضی دوستای ما که خواندن شاد میگن، من فکر کردم که شاد خوشحال یعنی خوشحالی، فکر نکنیم که باشه. جوان شدی شاه شدی، شاه پادشاه را میگن، یعنی شاه امو کسی که امروز آرزوش میباشه مرد شاه میگن. فکر کنیم که این چیز باشه. دوستای عزیز آهنگ انتره واسطایش یک رقم است و این آهنگ در ریتم 7/8 تایم سیگنیچر 7/8 تایم سیگنیچر ای جور شده که 7 ماتره می داشته باشه، اما من امی مخصوص آهسته برو را نداشتم. از او خاطر من در تبله سمپلر دوست ما نام تبله پلیر افغان پرو ایره در دیپ چاندی ایره ما تمرین کردیم. پس بعضی قسمت ها مشکل خلق میکنه و ما کوشش کردیم که دمی ریتم بخوانیم. شما دوستای عزیز کوشش کنین که اگر امکانات داشته باشین خود ریتم مخصوص آهنگ آهسته برو را پیدا کنین. دوستای عزیز میریم ما ایره در ریتم دیپ چاندی ایره تمرین میکنیم و از شما پیش پوزش میخوایم اگر در ویدیو کاستی میبینین لطفا دوستای عزیز شما مرا ببخشین، برای که شما میفهمین دوستای عزیز که من یک شاگرد هستم در موسیقی و خودم در آلت آموختن هستم. میریم دوستای عزیز یک جای تمرین میکنیم. لطفا اگر ویدیوها خوشتان میاد لایک و سابسکرایب و شیر فراموشتان نشه. تا ویدیوی دیگه شما نازنینا را به خدا میسپارم، اما پیش از اینکه ویدیو تمام شود ما میریم آهنگ با ریتم یک جای تمرین میکنیم.